بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث معجزات نبوی و نشانه های نبوت پیامبر علیه الصلاة والسلام در خدمت می باشم. در نشست‌های گذشته پیرامون مسائل مختلفی در مورد نشانه های نبوت پیامبر علیه الصلاة والسلام مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد و عرض شد بر این که در طول مدت 23 سال تمام نبوت پیامبر علیه الصلاة والسلام اتفاقاتی برای پیامبر علیه الصلاة والسلام به اذن الله ذوالجلال رخ داد که به عنوان معجزه و یا دلایل نبوت پیامبر علیه الصلاة والسلام عنوان می شود. به عنوان مثال در نشست‌های گذشته عرض شد بر این که یک حیوانی خدمت پیامبر علیه الصلاة والسلام مشرف می شد و با او وارد گفتگو می شد. همین گفتگویش با سرور بشریت علیه الصلاة والسلام معجزه می باشد، چرا که این حیوان ناطقی نیست و این مورد صرفاً و فقط تنها برای پیامبر علیه الصلاة والسلام و یا اینکه دیگر پیامبران اولوالعزم هم اتفاق افتاده است. در این نشست می خواهیم در مورد یکی دیگر از این معجزاتی که اتفاق افتاده با توجه به این روایت صحیح، این مبحث در یک روایت صحیح عنوان شده و این روایت صحیح امام بخاری رحمت الله علیه اون را در صحیح خودش درج فرمودند. روایت چنین میگوید که مختصر و ملخص روایت این است که یهودیان و دیگر دشمنان پیامبر بزرگوار اسلام علیه الصلاة والسلام از منافقین و مشرکین و غیره همیشه در صدد این بودند که تحت هر شرایطی که بوده پیامبر را علیه الصلاة والسلام از دعوت باز دارند و سعی میکردند سنگاندازی های ایجاد کنند، چرا که پیامبر علیه الصلاة والسلام الان برخلاف آداب و رسوم موجود در بین اونها دعوت میفرماید و اینجاست که تعدادی از این دشمنان از یهود و غیره یا اینکه واقعا معتقد بودند که بله این پیامبر است اما دشمنی هایی داشتند از روی حسادت و دشمنی و کینه، و یا اینکه بعضی از این یهودیان و غیره واقعا میخواستند که تحت شرایط مختلف پیامبر را علیه الصلاة والسلام مورد آزمایش و امتحان قرار بدهند که واقعا برای اونها ثابت شود که آیا واقعا این پیامبر است. برای اونها میخواست ثابت شود و ثابت شود نزد اونها که آیا واقعا این محمد نامی که علیه الصلاة والسلام ادعای پیغمبری میکند، ادعای ارتباطش با یک توسط نیروی وحی با خالق، با آفریدگار جهان در ارتباط می باشد. از این رو در یکی از غزوه ها
به نام غزوه خیبر و غزوه خیبر یکی از دیگر غزوه هایی که پیامبر علیه السلام در طول مسیر دعوتش و به ویژه در عهد نبوی که اتفاق افتاده. غزوه خیبر همانند تقریبا 28 غزوه دیگر که توسط شاگردان رسول الله علیه السلام و با حضور و رهبری و راهنمایی و ارشاد پیامبر علیه السلام شکل گرفت. در این غزوه یک زن یهودی به فکر افتاد که من این پیامبر را امتحان کنم، او را مورد آزمایش قرار بدهم، واقعا ببینم که راست میگوید و یا اینکه نه همچون دیگران ادعایش دروغ و بی اساس می باشد. از این رو این بانوی یهودی به نام زینب بنت الحارث، این بانو به نام زینب همسر یک یهودی به نام سلام ابن مشکم سعی کرد که پیامبر علیه السلام را مورد آزمایش دهد، اما این آزمایش سهل و آسانی نبود، بلکه حیات پیامبر علیه السلام، زندگی پیامبر علیه السلام مورد هدف قرار داد. این بانو سوالی مطرح کرد از یاران رسول الله علیه السلام که پیامبر شما چه گوشتی بیشتر دوست دارد و میل میکند؟ یعنی زمانی که یک گوسفندی به عنوان مثال قربانی شود، کدام عضو این گوسفند پیامبرتان اون را بیشتر دوست دارد؟ و اینجاست که پاسخش گرفت بر این که بله، این عضو از اعضای گوسفند مورد علاقه و پسند پیامبر علیه السلام و بیشتر اون را میل میکند و اون در واقع همون کتف همون گوسفند می باشد. و اینجاست که همین زن رو آورد به مسموم کردن همین عضو از این گوشتی که مهیا شده برای پذیرایی. اون کتف، اون عضو مسموم کرد، زهرآلود کرد. و اینجاست که پس از این که پیامبر علیه السلام یک لقمه ای از اون میل کرد، اون را در دهان مبارکش گذاشت، اینجاست که متوجه شد که این گوشت زهرآلودی مسموم شده است و متوجه شد. در اینجا پیامبر علیه السلام اون یهودیان حاضر را جمع کرد و این سوال مطرح کرد که چه چیزی باعث شد که شما این کار بکنید؟ و اینجاست که این زن یهودی در نهایت اعتراف میکند، میگوید که بله، من این کار را کردم به دو دلیل: یا اینکه واقعا راست میگویی و یا اینکه دروغ میگویی. چنان که واقعا این گوشت سم شده که در اون زهر گذاشته شده اگر میل میکردید و در نهایت بر سلامتی و تندرستیت تأثیر منفی خواهد داشت و یا اینکه تو را به قتل میرسان، در اینجاست برای من ثابت میشد که ادعای دروغین است. و یا اینکه نه، قبل از میل کردنش خدای تو را مطلع میسازد، آگاه میکند برای اینکه برای این گوشت مسموم است و من دنبال همین قضیه بودم. و اینجاست که در نهایت برای من ثابت شد که بله، تو پیامبری.
پس توجه بفرمایید این یک مورد از مواردی که برای پیامبر علیه السلام به عنوان یک معجزه اتفاق می افتد و این مورد همانند موارد دیگر زیادی توسط پیامبر علیه السلام در واقع فاش می شود و الله واحد عزوجل او را از گزند این زهر نجات می دهد. این روایت همونطوری که عرض شد در صحیح بخاری عنوان شده است. حال اجازه فرمایید همین روایت رو به سمع حضورتان قرائت کنم و در مورد این روایت هم توضیحاتی داشته باشیم. روایت چنین میگوید که في غزوة خيبر أهدت زينب بنت الحارث اليهودية امرأة سلام بن مشكم رسول الله صلى الله عليه وسلم شاة مشوية قد سمتها وسألت أي اللحم أحب إليه. اینجاست که در غزوه خیبر بانوی به نام زینب بنت الحارث، این یهودی مسلک بوده، یک گوسفندی در واقع سرخ شده را تقدیم کرد برای پیامبر علیه السلام و اینجاست که وسألت ای اللحم احب لی، و اینجاست که سوال کرد که کدام عضو این گوسفند، کدام قسمت از قسمت های گوشت این گوسفند در واقع برای پیامبر مورد علاقه و پسندش می باشد. اینجاست که فقالوا الذراع فاکثرت من السم فی الذراع. زمانی که گفتن که بله پیامبر علیه السلام این عضو از گوسفند، این قسم از گوشت بیشتر میل دارند، بیشتر دوست دارند، مورد پسند و علاقه او می باشد. اینجاست که این بانو چی کار کرد؟ همان عضوی که الان متوجه شد و فهمید که الان پیامبر بیشتر همین عضو میل خواهد کرد، سم و زهر در اون قسمت بیشتر انداخت، اون را بیشتر زهرآلود کرد. فاکثرت من السم فی الذراع، یعنی در همون قسمت کتف گوسفند بیشتر زهر قرار داد. فلما انتهش من ذراعها اخبره الذراع بانه مسموم. زمانی که پیامبر علیه السلام همان کتف گوسفند که مورد علاقه پیامبر بود اون را به دست گرفت و به دهان گذاشت، همان وقت همان کتف به پیامبر علیه السلام اطلاع داد بر این که من مسموم هستم. توجه فرمایید، یعنی این که الان گوشت به عنوان یک جماد با پیامبر علیه السلام وارد سخن و گفتگو می شود. پیامبر علیه السلام را مطلع می سازد بر این که بله من مسموم می باشم، زهرآلودم. فلفظ الاکلة ثم قال پیامبر علیه السلام اینجاست که بعد از اینکه همین گوشت با پیامبر علیه السلام سخن گفت و او را مطلع ساخت، اینجاست که پیامبر همان گوشتی که در دهان مبارکش گرفته بود گذاشته بود اون را بیرون انداخت قبل از بلعیدن. ثم قال اجمعوا لی من ها هنا من الیهود. اینجاست که پس از اینکه همین عضو پیامبر علیه السلام آگاه کرد بر اینکه که بله من گوشت مسمومی می باشم هستم، اینجاست که پیامبر علیه السلام دستور داد تمام یهودیایی که اونجا وجود دارند، تمام افراد یهودی مسیحی که اونجا هستند اونها را جمع کنید. ثم قال اجمعوا لی من ها هنا من الیهود فجمعوا له فقال لهم. اونها را جمع کردند. اینجاست که پیامبر علیه السلام اونها را مورد خطاب قرار داد، به اونها فرمود هل انتم صادقی عن شیء ان سألتكم عنه. آیا من اگر یک سوالی مطرح کنم، از شما یک پرسشی
داشته باشم واقعا راستگو خواهید بود، راست میگویید، دروغ نخواهید گفت. اینجاست که پیامبر علیه السلام الان برای او ثابت شده که این قسمی از گوشت زهرآلوده، چرا که همین گوشت خودش را پیامبر علیه السلام مطلع کرد. اما الان پیامبر علیه السلام میخواهد که علت و سبب این قضیه چیست؟ چرا یهودیان این کارو کردند؟ من که به عنوان یک پیامبر جز خوبی نسبت به اونها از من ندیدن، در حق اونها بدی نکردم. چه چیزی باعث شد که اونها را بر این قضیه حمل کند که مرا زهرآلود کنند؟ اینجاست که هل انتم صادقی عن شیء ان سألتكم عنه قالوا نعم، گفتند بله. اینجاست که قال علیه الصلاة والسلام اجعلتم في هذه الشاة سما قالوا نعم. پیامبر علیه الصلاة والسلام به اونها فرمود که واقعا شما در این گوسفند زهر قرار دادید، گوشت این گوسفند زهرآلود کردید؟ قالوا نعم. اینجاست که اعتراف کردند به عمل زشت و قبیح خودشان. قالوا نعم قال فما حملكم على ذلك، چه چیزی باعث شد که شما همین کار بکنید؟ قالوا اردنا ان كنت كاذبا نستريح منك، میخوایم سیب بدانیم که اگر واقعا دروغگو باشی که از تو راحت باشیم، دیگر این همین گوشت زهرآلود میل کنی و از این دنیا بروی و از شرت راحت شویم. قالوا اردنا ان كنت كاذبا نستريح منك وان كنت نبيا لم يضرك، و بر یقین بودیم که اگر واقعا پیامبر باشی که ضرری و زیانی به تو نخواهد رسید. اون علت و سبب بیان کردند و اینجاست که در محضر پیامبر علیه السلام نتوانستند که دیگر دروغ بگویند. متوجه شدند که پیامبر علیه السلام الان از در واقع نقشه اونها آگاه شده و اینجاست که اعتراف کردند چنان که واقعا تو انسان دروغگویی باشی، شری با از شرت راحت خواهیم شد، و اما چنان که پیامبر باشی که خدا تو را نجات خواهد داد و همینطوری که تو را نجات داد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.